به نام خدا. سلام دوستان عزیزم، وقتتون بخیر باشه. پادکست صدای سکوت امروز رو با کتاب اشعار زیبای فریدون مشیری شروع میکنیم. این کتاب مجموعه ای از کتاب هایی هستش که فریدون مشیری سروده و منتخب بسیار زیبایی از همه کتاب هاست. اسم این کتاب یک آسمان پرنده هستش که گزینه اشعاره و در سال 1376 این کتاب چاپ شده و ناشر این کتاب دنیای کتاب در تهران هستش. من شروع میکنم به خوندن. ابتدا به جای مقدمه رو میخونم و سپس اشعار رو با هم دیگه شروع میکنیم. به جای مقدمه: انتخاب گزینه‌ای از اشعار فریدون مشیری که در آن بتوان سیر تحول شعریش را نشان داد، اگر کار دشواری نباشد چندان هم ساده نیست. تو در پیش رویت بیش از 12 مجموعه از اشعار شاعری با 40 سال سابقه شعری داری که دست به هر کدام از شعرهایش بزنی میتواند داد او را در بیاورد که این شعرها پاره‌هایی از وجودش هستند و بیشتر آنها را در حافظه دارد. با این حال جسارت کرده و این جرم را مرتکب میشوی که تعدادی از این شعرها را برگزینی. میخواهی به خواننده این گزینه بگویی که نقطه آغاز شاعر در 40 سال پیش کجا بوده و اکنون در کجای کار قرار دارد. تحقق این امر دیگر به فواصل قراردادی از قبیل نام مجموعه ها نیازی ندارد و اگر در فهرست به آنها اشاره‌ای رفته با هدف نشان دادن آدرس شعر بوده است. کوشیدم اشعاری را که شاعر بنا به ضرورت و به دلایل زمانی یا مکانی خاص سروده است در این مجموعه نیاورم. تنها استثنا شعرهایی است که برای برخی از شخصیت‌های تاریخی گفته شده که در تمامشان شاعر به درستی و با استادی تمام کوشیده تا مفهوم را به تاریخ معاصرمان پیوند زند. آنچه که در این مجموعه گرد آمده اشعار ماندگارتر و چهره انسانی شاعری است که در سرزمین قله‌های شعری جهان آنقدر توش و توان داشته تا این اقبال را بیابد در بود خود به صورت یک چهره محبوب و مردمی درآید. توفیقی که خیلی از پیشینیان او نیافتند و بیشک خیلی از آیندگان نیز نخواهند یافت. ویژگی این شعرها زبان ساده و بهره جستن از مفاهیم سهل الوصول است که عمدتاً در قالب نیمایی جا گرفته و با گذشت زمان قوام و دوام بیشتری یافته است تا اینکه امروزه به شعر مشیری مبدل شده، به طوری که خیلی‌ها با خواندن شعر بدون امضای او می‌توانند دریابند که شاعر آن کیست. گه‌ها به این مطلب اندیشیده‌ام که دلیل علاقه مردم به مشیری چیست؟ این را من به عنوان ناشر کتاب‌هایش از تیراژ آنها می‌توانم بدانم و به عنوان مسئول یک کتاب فروشی پر رفت و آمد از مراجعینی که صبح‌های دوشنبه دارد می‌توانم دریابم. راجع به زبان ساده و بهره جستن از مفاهیم قابل دسترسی پیشتر گفتم. اینها را خیلی های دیگر هم داشتند ولی موفقیتشان چند صباحی بیش نبود. به نظرم عامل محبوبیت مشیری اینها هست به اضافه صداقتی که در شعرهایش نهفته است. صداقتی که ریشه در انسانیت او دارد. من در بین روشنفکرانمان انسانهای صادق زیاد دیدم. بدون تردید فریدون مشیری یکی از با صداقت ترین آنهاست. شاعری که به گمان من بلندترین و زیباترین شعری که در این 40 سال شاعریش سروده صداقت اوست. این مهمترین چیزی است که همیشه تاریخ توده مردم دوستش داشتند و در سیمای هنرمندان خود در جستجویش بودند. عمرش دراز باد. حسن کیاییان، مرداد 1376. اما من در وایس های ابتدایی این کانال از کتاب از خاموشی از فریدون مشیری شعرهایی رو برای شما خوندم.
که سعی میکنم دیگه اون اشعار رو نخونم و از گزیده‌ای از کتاب‌های دیگه شروع کنم. اولین شعر رو به نام آهنگ آشنا با همدیگه زمزمه میکنیم. آوای گرم کیست که از راه‌های دور سر میکند ترانه جان پرور امید؟ گاهی برد گذشته تاریک را ز یاد، گاهی دهد سعادت آینده را نوید. در تنگنای تیرگی نیمه شب که هست تاریک‌تر ز تیرگی و تنگنای گور؟ آوای گرم کیست که همچون سروش غیب هر شب به گوش میرسد از راه‌های دور؟ در ژرفنای خاطر من می کند نفوذ، می گیردم ز دامن و می خواندم به نام. ریزد به گوش جان من این صوت دلپذیر، چالاک و نرم روح مرا می کشد به دام. چشمان رنجیده من ای بسا که شب با یاد او نخفته و اندیشه کرده است. ذرات جان من همه مجذوب این نواست، گویی به تار و پود دلم ریشه کرده است. پر می کشد خیال به پهنای آسمان، حیران و بیقرار که این نغمه از کجاست. در ظلمت و سکوت غم انگیز نیمه شب تنها همین نواست که با جانم آشناست. در آسمان دو چشم فریبای دلفروز چون چشم زهره شاهد بیداری من است. این دیدگان اوست که شام سیاه من از برق جاودانی آن روز روشن است. این روی تابناک و دلاویز آرزوست که از اوج زهره راز و نیازی است با منش. پایم نمی رود که شتابم به سوی او، دستم نمی رسد که بگیرم به دامنش. آسیم سر به دامن شب چنگ میزنم، او میگریزد از من و خاموش میشود. امواج نغمه‌های دلانگیز آرزو با نغمه سکوت هماغوش میشود. گریان به کنج خلوت دل میبرم پناه، آیا رسد به گرش خدا ناله های من؟ در خویش میگریزم و فریاد میزنم، یار مرا به من برسان ای خدای من. نام شعر بعدی آسمان کبود هستش که برای دختر کوچکم بهار سروده است. بهارم دخترم از خواب برخیز، شکرخندی بزن شوری برانگیز. گل اقبال من ای غنچه ناز، بهار آمد تو هم با او بیامیز. بهارم دخترم آغوش وا کن، که از هر گوشه گل آغوش وا کرد. زمستان ملال انگیز بگذشت، بهاران خنده بر لب آشنا کرد. بهارم دخترم صحرا هیاهوست، چمن زیر پر و بال پرستوست. کبود آسمان همرنگ دریاست، کبود چشم تو زیباتر از اوست. بهارم دخترم نوروز آمد، تبسم بر رخ مردم کند گل. تماشا کن تبسم‌های او را، تبسم کن که خود را گم کند گل. بهارم دخترم دست طبیعت اگر از ابرها گوهر ببارد، و اگر از هر گلشن جوشد بهاری، بهاری از تو زیباتر نیارد. بهارم دخترم چون خنده صبح امیدی می‌دمد در خنده تو. به چشم خویشتن می‌بینم از دور، بهار دلکش آینده تو. شعر بعدی نامش خوش به حال غنچه‌های نیمه باز هستش. بوی باران، بوی سبزه، بوی خاک، شاخه‌های شسته، باران خورده پاک. آسمان آبی و ابر سفید، برگ‌های سبز بید، عطر نرگس رقص باد، نغمه شوق پرستوهای شاد. خلوت گرم کبوترهای مست، نرم نرمک میرسد اینک بهار. خوش به حال روزگار، خوش به حال چشمه ها و دشت ها، خوش به حال دانه ها و سبزه ها، خوش به حال غنچه های نیمه باز، خوش به حال دختر میخک که میخندد به ناز. خوش به حال جام لبریز از شراب، خوش به حال آفتاب
ای دل من گرچه در این روزگار جامه رنگین نمی پوشی به کام، باده رنگین نمی نوشی ز جام، نقل و سبزه در میان سفره نیست، جامت از آن می که می باید تهیست. ای دریغ از تو اگر چون گل نرقصی با نسیم، ای دریغ از من اگر مستم نسازد آفتاب. ای دریغ از ما اگر کامی نگیریم از بهار، گر نکوبی شیشه غم را به سنگ، 7 رنگش می شود 70 رنگ. نام شعر بعدی کبوتر و آسمان هستش. بگذار سر به سینه من تا که بشنوی آهنگ اشتیاق دلی دردمند را. شاید که بیش از این نپسندی به کار عشق، آزار این رمیده سر در کمند را. بگذار سر به سینه من تا بگویمت اندوه چیست، عشق کدام است، غم کجاست. بگذار تا بگویمت این مرغ خسته جان عمری است در هوای تو از آشیان جداست. دلتنگم آنچنان که اگر بینمت به کام، خواهم که جاودانه بنالم به دامنت. شاید که جاودانه بمانی کنار من، ای نازنین که هیچ وفا نیست با منت. تو آسمان آبی آرام و روشنی، من چون کبوتری که پرم در هوای تو. یک شب ستاره های تو را دانه چین کنم، با اشک شرم خیش بریزم به پای تو. بگذار تا ببوسمت ای نوشخند صبح، بگذار تا بنوشمت ای چشمه شراب. بیمار خنده های توام بیشتر بخند، خورشید آرزوی منی گرمتر بتاب. نام شعر بعدی همراه حافظ هستش. درون معبد هستی بشر در گوشه محراب خواهش‌های جان افروز نشسته در پس سجاده 100 نقش حسرت‌های هستی سوز. به دستش خوشه پربار تسبیح تمناهای رنگارنگ، نگاهی می‌کند سوی خدا از آرزو لبریز. به زاری از ته دل یک دلم می‌خواست میگوید، شب و روزش دریغ رفته و ای کاش آینده است. من امشب 7 شهر آرزوهایم چراغان است، زمین و آسمانم نورباران است. کبوترهای رنگین بال خواهش‌ها بهشت پرگل اندیشه ام را زیر پر دارند. صفای معبد هستی تماشایی است، ز هر سو نوشخند اختران در چلچراغ ماه می‌ریزد. جهان در خواب، تنها من در این معبد، در این محراب. دلم می‌خواست بند از پای جانم باز می‌کردم، که من تا روی بام ابرها پرواز می‌کردم. از آنجا با کمند کهکشان تا آستان عرش می‌رفتم. در آن درگاه درد خویش را فریاد می‌کردم، که کاخ 100 ستون کبریا لرزد، مگر یک شب از این شب‌های بی فرجام، ز یک فریاد بی هنگام به روی پرنیان آسمان‌ها خواب در چشم خدا لرزد. دلم می‌خواست دنیا رنگ دیگر بود، خدا با بنده‌هایش مهربان‌تر بود، از این بیچاره مردم یاد می‌فرمود. دلم می‌خواست زنجیری گران از بارگاه خویش می‌آویخت، که مظلومان خدا را پای آن زنجیر ز درد خویشتن آگاه می‌کردند. چه شیرین است وقتی بیگناهی داد خود را از خدای خویش می‌گیرد. چه شیرین است، اما من دلم می‌خواست اهل زور و زر ناگاه ز هر سو راه مردم را نمی‌بستند و زنجیر خدا را بر نمی‌چیدند. دلم می‌خواست دنیا خانه مهر و محبت بود. دلم می‌خواست مردم در همه احوال با هم آشتی بودند. طمع در مال یکدیگر نمی‌کردند، کمر بر قتل یکدیگر نمی‌بستند.
مراد خویش را در نامرادی‌های یکدیگر نمی‌جستند. از این خون ریختن‌ها، فتنه‌ها پرهیز می‌کردند، چو کفتران خوناشام کمتر چنگ و دندان تیز می‌کردند. چه شیرین است وقتی سینه‌ها از مهر آکنده است، چه شیرین است وقتی آفتاب دوستی در آسمان دهر تابنده است. چه شیرین است وقتی زندگی خالی ز نیرنگ است. دلم می‌خواست دست مرگ را از دامن امید ما کوتاه می‌کردند. در این دنیای بی آغاز و بی پایان، در این صحرا که جز گرد و غبار از ما نمی‌ماند، خدا زین تلخکامی‌های بی هنگام بس می‌کرد. نمی‌گویم پرستوی زمان را در قفس می‌کرد، نمی‌گویم به هر کس بخت و عمر جاودان می‌داد، نمی‌گویم به هر کس عیش و نوش رایگان می‌داد. همین 10 روز هستی را امان می‌داد. دلش را ناله تلخ سیه روزان تکان می‌داد. دلم می‌خواست عشقم را نمی‌کشتند. صفای آرزویم را که چون خورشید تابان بود می‌دیدند. چنین از شاخسار هستیم آسان نمی‌چیدند. گل عشقی چنان شاداب را پرپر نمی‌کردند. به باد نامرادی‌ها نمی‌دادند، به 100 یاری نمی‌خواندند، به 100 خواری نمی‌راندند. چنین تنها به صحراهای بی پایان اندوه هم نمی‌بردند. دلم می‌خواست یک بار دگر او را کنار خویش می‌دیدم. به یاد اولین دیدار در چشم سیاهش خیره می‌ماندم. دلم یک بار دیگر همچو دیدار نخستین پیش پایش دست و پا می‌زد. شراب اولین لبخند در جام وجودم های و هوی می‌کرد. غم گرمش نهانگاه دلم را جستجو می‌کرد. دلم می‌خواست دست عشق چون روز نخستین هستیم را زیر و رو می‌کرد. دلم می‌خواست سقف معبد هستی فرو می‌ریخت. پلیدی‌ها و زشتی‌ها به زیر خاک می‌ماندند. بهاری جاودان آغوش وا می‌کرد. جهان در موجی از زیبایی و خوبی شنا می‌کرد. بهشت عشق می‌خندید به روی آسمان آبی آرام. پرستوهای مهر و دوستی پرواز می‌کردند. به روی بام‌ها ناقوس آزادی صدا می‌کرد. مگو این آرزو خام است، مگو روح بشر همواره سرگردان و ناکام است. اگر این کهکشان از هم نمی‌پاشد و اگر این آسمان در هم نمی‌ریزد، بیا تا ما فلک را سقف بشکافیم و طرحی نو دراندازیم. به شادی گل برافشانیم و می در ساغر اندازیم. نام شعر بعدی کوچه هستش که از اشعار بسیار معروف فریدون مشیری هستش. بی تو مهتاب شبی باز از آن کوچه گذشتم، همه تن چشم شدم خیره به دنبال تو گشتم. شوق دیدار تو لبریز شد از جام وجودم، شدم آن عاشق دیوانه که بودم. در نهان خانه جانم گل یاد تو درخشید، باغ 100 خاطره خندید، عطر 100 خاطره پیچید. یادم آمد که شبی با هم از آن کوچه گذشتیم، پر گشودیم و در آن خلوت دلخواسته گشتیم. ساعتی بر لب آن جوی نشستیم، تو همه راز جهان ریخته در چشم سیاهت، من همه محو تماشای نگاهت. آسمان صاف و شب آرام، بخت خندان و زمان رام. خوشه ما فرو ریخته در آب، شاخه ها دست برآورده به مهتاب. شب و صحرا و گل و سنگ همه دل داده به آواز شباهنگ. یادم آید تو به من گفتی از این عشق حذر کن، لحظه چند بر این آب نظر کن. آب آینه عشق گذران است، تو که امروز نگاهت به نگاهی نگران است، باش فردا که دلت با دگران است. تا فراموش کنی چندی از این شهر سفر کن.
با تو گفتم حذر از این عشق ندانم، سفر از پیش تو هرگز نتوانم. روز اول که دل من به تمنای تو پر زد، چون کبوتر لب بام تو نشستم. تو به من سنگ زدی، من نرمیدم نه گسستم. باز گفتم که تو صیادی و من آهوی دشتم. تا به دام تو در افتم همه جا گشتم. حذر از عشق ندانم نتوانم. اشکی از شاخ فرو ریخت، مرغ شب ناله تلخی زد و بگریخت. اشک در چشمان تو لرزید، ماه بر عشق تو خندید. یادم آید که دگر از تو جوابی نشنیدم، پای در دامن اندوه کشیدم. نگسستم نرمیدم، رفت در ظلمت غم آن شب و شبهای دگر هم. نگرفتی دگر از عاشق آزرده خبر هم، نکنی دیگر از آن کوچه گذر هم. بی تو اما به چه حالی من از آن کوچه گذشتم. نام شعر بعدی پند هستش برای پدرم و پسر کوچکم که در ابتدا گفته ای از مولای جان سعدی آورده. میراث پدر خواهی؟ علم پدر آموز. هان ای پدر پیر که امروز مینالی از این درد روانسوز، علم پدر آموخته بودی، واندم که خبردار شدی سوخته بودی. افسرد تن و جان تو در خدمت دولت، قاموس شرف بودی و ناموس فضیلت. وین هر دو شد از بهر تو اسباب مذلت. 40 سال غم و رنج ببین با تو چه ها کرد، دولت رمق و روح تو را از تو جدا کرد. 40 سال تو را برده انگشت نما کرد، آنگاه چنین خسته و آزرده رها کرد. از مادر بیچاره من یاد کن امروز، هی جامه قبا کرد، خون خورد و گرو داد و قضا کرد و دوا کرد، جان بر سر این کار فدا کرد. هان ای پدر پیر کو آن تن و آن روح سلامت، کو آن قد و قامت، فریاد کشد روح تو فریاد ندامت. علم پدر آموخته بودی، واندم که خبردار شدی سوخته بودی. از چشم تو آن نور کجا رفت، آن خاطر پرشور کجا رفت. میراث پدر همسر این کار هبا رفت، وان شعله که بر جان شما رفت، دودش همه در دیده ما رفت. امروز تو ماندی و همین درد روانسوز، نفرین نکند سود به استاد بدآموز. 40 سال اگر خدمت بقال نمودی، امروز به بقال بدهکار نبودی. هان ای پدر پیر 40 سال در این مهلکه راندی، عمری به تماشا و تحمل گذراندی. دیدی همه ناپاکی و خود پاک بماندی، آوخ که مرا نیز بدین ورطه کشاندی. علم پدر آموخته ام من، چون او همه در دام بلا سوخته ام من، چون او همه اندوه و غم اندوخته ام من. ای کودک من مال بیندوز، وان علم که گفتند میاموز. نام شعر بعدی اشکی در گذرگاه تاریخ هستش. از همان روزی که دست حضرت قابیل گشت آلوده به خون حضرت حابیل، از همان روزی که فرزندان آدم زهر تلخ دشمنی در خونشان جوشید، آدمیت مرد گرچه آدم زنده. از همان روزی که یوسف را برادرها به چاه انداختند، از همان روزی که با شلاق و خون دیوار چین را ساختند، آدمیت مرده بود. بعد دنیا هی پر از آدم شد و این آسیاب گشت و گشت، قرنها از مرگ آدم هم گذشت، ای دریغ آدمیت برنگشت. قرن ما روزگار مرگ انسانیت است، سینه دنیا ز خوبی ها تهی است، صحبت از آزادگی پاکی مروت ابلهی است. صحبت از موسی و عیسی و محمد نابجاست، قرن موسی چنبه هاست. روزگار مرگ انسانیت است،
من که از پژمردن یک شاخ گل، از نگاه ساکت یک کودک بیمار، از فغان یک قناری در قفس، از غم یک مرد در زنجیر، حتی قاتلی بردار، اشک در چشمان و بغضم در گلوست. و در این ایام زهرم در پیاله، زهر مارم در سبوست. مرگ او را از کجا باور کنم؟ صحبت از پژمردن یک برگ نیست. وای جنگل را بیابان می کنند. دست خونالود را در پیش چشم خلق پنهان می کنند. هیچ حیوانی به حیوانی نمی دارد روا آنچه این نامردمان با جان انسان می کنند. صحبت از پژمردن یک برگ نیست. فرض کن مرگ قناری در قفس هم مرگ نیست. فرض کن یک شاخ گل هم در جهان هرگز نرست. فرض کن جنگل بیابان بود از روز نخست، در کویری سوت و کور، در میان مردمی با این مصیبت ها صبور. صحبت از مرگ محبت، مرگ عشق، گفتگو از مرگ انسانیت است. نام شعر بعدی فریاد هستش که به یاد نیما سروده. مشت میکوبم بر در، پنجه میسایم بر پنجره ها، من دچار خفقانم خفقان. من به تنگ آمدم از همه چیز، بگذارید حواری بزنم. آی با شما هستم، این درها را باز کنید. من به دنبال فضایی میگردم، لب بامی، سر کوهی، دل صحرایی، که در آنجا نفسی تازه کنم. آه میخواهم فریاد بلندی بکشم که صدایم به شما هم برسد. من به فریاد همانند کسی که نیازی به تنفس دارد مشت میکوبد بر در، پنجه میساید بر پنجره ها محتاجم. من هوارم را سر خواهم داد، چاره درد مرا باید این داد کند. از شما خفته چند، چه کسی می آید با من فریاد کند؟ نام شعر بعدی همراه هستش. این کیست گشوده تر خوشتر از این کیست گشوده خوشتر از صبح، پیشانی بیکرانه در من. وین چیز که میزند پر و بال، همراه غم شبانه در من. از شوق کدام گل شکفته است این باغ پر از جوانه در من، و از شور کدام باده افتد این گریه بی بهانه در من. جادوی کدام نغمه ساز است افروخته این ترانه در من. فریاد هزار بلبل مست پیوسته کشد زبانه در من. ای همره جاودان بیدار، چون جوش شراب خانه در من. تنها تو بخواه تا بماند این آتش جاودانه در من. نام شعر بعدی خروش فردوسی هستش. هنوز یادم هست 4 سالم بود که با نوازش سیمرغ به خواب می رفتم. به بانگ شیهه خورشید ز خواب می جستم. چه مایه شوق به دیدار موی زالم بود. به خواب و بیداری لب از حکایت رستم فرو نمی بستم. تنم ز نعره دیو سپید می لرزید. چه آفرین که به گرد آفرید می خواندم. شرنگ قصه سهراب را به یاری اشک ز تنگنای گلوی فشرده می راندم. دلم برای فریدون و کاوه پر می زد. حکایت ضحاک همیشه مایه بیزاری و ملالم بود. چه روزها و چه شبها که خواب داروی من زلال عشق دلاویز زلال و رودابه، شراب قصه تهمینه و تهمتن بود. شبی اگر سخن از بیژن و منیژه نبود، جهان به چشمم همتای چاه بیژن بود. چه روزها و چه شبها در آسمان و زمین نگاه من همه دنبال تیر آرش بود. رخ سیاوش را درون جنگل آتش شکفته می دیدم. دلم در آتش بود. چه روزها که به دل می گریستم خاموش به شوربختی اسفندیار رویینتن. چه روزها که به جان می گداختم از خشم به سوس عهدی افراسیاب سنگین دل. به نابکاری گرسیوز و فریب شغاد، به آنچه رفت از این هر سه بدنهاد به باد. به پاک مهری ایرج
به تنگ چشمی تور، به کینه توزی سن، به نوشداری پنهان، به گنج کیکاووس، به اشک بوس، به توس، به پرده پرده آن صحنه‌های رنگارنگ، به لحظه لحظه آن رویدادهای شگفت، به چهره‌های نهان در نهفتگاه زمان، به گیو، پیران، هومان، هژیر، نوذر، سام، به بهمن و بهرام، همین نه چشم و نه گوش که می سپردم تاب و توان هستی و هوش. صدای فردوسی که می سرود به نام خدای جان و خرد، مرا به سوی جهان فرشتگان می برد. به روی پرده ایوان خانه می دیدم کتاب و پیکر و دستار تا جوارش را، که مثل سایه رحمت کنار باره توس نشسته بود و سخن را به آسمان می برد. به روی و موی چو دهقان سال خورده، ولی به چشم من همه در هیئت پیمبر بود. فروغ ایزدی از چشم و چهرهش میتافت، شکوه معجزش همین سخن که توانایی‌ات به دانایی است. مگر مسیح دگر بود او که میفرمود اگرچه زنده بود مرده آنکه دانا نیست؟ چه سالها که به تلخی سپرد و سختی برد، نه دل به کام و نه ایام و زهر غم در جام، نشست و خواند و سرود و پای فشرد، مگر اما دهدش دست مرگ تا فرجام. هنوز میبینم بزرگدار ادب را که در تمامی عمر نگاه و راهش همواره سوی داور بود. عقاب شعرش بالای 7 اختر بود، هنر به چشمش ارزنده تر ز گوهر بود، مذاب روحش بر برگ‌های دفتر بود. خروش او را از دوردست‌های زمان هنوز میشنوم. خروش فردوسی خروش ایران بود، خروش قومی از نعره ناگزیران بود. بدان سروش خدایی دوباره دلها را به یکدیگر میبست، گسستگان را زنجیروار میپیوست. خروش او که تن من مباد و ایران باد، طلوع دست به هم دادن اسیران بود. خروش او خبر بازگشت شیران بود. خروش فردوسی به خاک ریختگان را پیامی از جان داشت. همین نه تخم سخن بذر مردمی میکاش، نسیم گفتارش در آن بهشت خزان دیده میوزید به مهر. سلاله جم و کی را ز خاک بر میداشت، دوباره ایران را می آفرید، می افراشت. 1000 سال گذشت، بنای کاخ سخن را که برکشید بلند، نیافت هیچ ز باران و آفتاب گزند. نه گوهری است که ارجش به کاستی افتد، نه آتشی است که خاکسترش بپوشاند. 1000 سال دگر، 100,000 سال دگر، شکوه شعرش خون در بدن بجوشانش. بزرگ مرد همچون تو رستمی یا باید، که 7 خوان زمان را طلسم بگشاید. مگر دوباره جهان را به نور مهر و خرد همچنان که تو می‌خواستی بیاراید. امیدوارم که از این اشعار زیبا لذت برده باشید. من هنوز شعرهای زیادی رو آماده کرده بودم که بخونم، ولی متاسفانه دیگه فرصت اجازه نمیده. از اینکه با من همراه بودید سپاسگزارم. تا وایس بعدی، خدا نگهدارتون.